استرس و نگرانی چجوری میتونیم با استرس و نگرانی کنار بیایم و برطرفش بکنیم؟ اگر میخواین که از شر استرس و نگرانی راحت بشین، حتما این ویدیو رو با من همراه باشین. به نام خدا. سلام دوستان، من سانا زمینی هستم، متخصص سوجوک تراپی و با یک ویدیوی دیگه در خدمت شما هستم در رابطه با سوجوک. امروز میخوام در رابطه با استرس و نگرانی باهاتون صحبت بکنم. استرس و نگرانی حسیه که خیلی از ماها رو آزار میده و خیلی دوست داریم ازش خلاص بشیم. امروز میخوام بهتون بگم که این استرس و نگرانی از کجا میاد. استرس و نگرانی مربوط به انرژی رطوبت هست. یعنی اینکه انرژی که مربوط میشه به طحال و معده میتونه ایجاد استرس و نگرانی بکنه اگر که خیلی زیاد بشه در بدن ما. شما باید به این مسئله دقت بکنید که باید این مقدار استرس و نگرانی توی ذهن ما این مقدار مناسبی داشته باشه، چون به هر حال تا یه حدیش نیازه و کاملا طبیعیه. شما لازمه که در مورد مسائل مختلف نگران باشین، به خاطر اینکه بتونین بهشون فکر کنین. اگر نگران نباشین، به اصطلاح خودمون میگن که این طرف مثل سیب زمینی میمونه بی‌رگه، اصلا هیچ اهمیتی براش نداره مسائل مختلف و هیچ تلاشی هم برای برطرف کردن اون نمیکنه. پس بنابراین این حسی هستش که تا یه حدیش حتما باید برای ما وجود داشته باشه. احساس نگرانی مثلا مثل احساس نگرانی یک نفر به خاطر امتحانش توی مدرسه یا توی دانشگاه، یا اینکه احساس نگرانی بابت اینکه یه کاری که یه نفری باید انجام بده باید سر زمان انجام بده و نگران باشه که انجام نده. اینا خوبه، به خاطر اینکه شما وقتی نگران باشین که کارتون دیر بشه و نرسین به انجام اون کارشه و مشکلات زیادی براتون ایجاد بشه، چون اصلا نگران نیستین و کارتون رو انجام نمیدین. حالا ما داریم در مورد این صحبت میکنیم که اگر که این نگرانی بیش از حد باشه یا این استرس بیش از حد باشه باید چه کار بکنیم؟ برای برطرف کردن حس نگرانی و استرس در ذهنتون باید سعی کنید که انرژی مربوط به معده و طحال رو، انرژی رطوبتی که تولید میکنن و به اندازه تعادل برسونید. یعنی مقدارش خیلی زیاد نباشه و خیلی کم نباشه. حالا چجوری این کار رو انجام میدید؟ اگر کسی ببینید که مدام نگرانه، من افرادی رو میشناسم که این افراد همیشه نگرانن، یعنی همیشه فکر اینو میکنن که ای بابا نکنه الان من مسافرت کنم و توی مسافرتم بارون بیاد، اگه پنچر بشم چی، اگه رفتم مثلا فلان جا مشکلی برام ایجاد شد چی، اگه سرما خوردم مریض شدم چه اتفاقی میفته، نکنه الان مثلا بچه‌م از خونه رفته بیرون مثلا بخوره زمین مشکلی براش پیش بیاد، نکنه امروز شوهرم رفته بیرون از خونه مثلا کار خلافی انجام بده، نکنه همسرم امروز تنها بوده توی خونه مثلا مریض بشه سرش درد بگیره. اینا همش نگرانی های بیجاست، به خاطر اینکه منبع منطقی پشتش نیست و شما فقط عادت دارین که نگران باشین. در چنین مواردی شما دو حالت داره براتون، یا این اشکال از انرژی معده است یا از انرژی طحال. حالا چجوری میتونین اینو متوجه بشین؟ انرژی معده معمولا به عنوان ینگ رطوبت مطرح میشه. انرژی های ینگ معمولا شدید و کوتاه مدت هستن. یعنی چی؟ یعنی که مثلا شما فرض کنید امروز یه امتحان داری، زمانش خیلی کوتاهه، مثلا از امروز که داریم میخوایم بریم سر جلسه یه دفعه یه دچار استرس میشین و زمانی که اون امتحان رو میدین و میاین بیرون دیگه از اون استرسیش خبری نیست. این استرس ها مربوط به انرژی معده شما میشه. ولی استرس های طولانی مدت، یعنی شما همیشه نگران بچه‌تونید، همیشه نگران همسرتونید، اصلا این نمیتونین بدون این نگرانی زندگی کنین. یعنی هر وقت که همسرتون داره از خونه خارج میشه میگه وای نره الان بخوره مثلا ماشین بهش بخوره تصادف بکنه، وای نره الان مثلا غذا که کم خورده دیشب مثلا الان گشنش بشه سر درد بشه، نکنه که الان مثلا همسرم بره مثلا دیر برگرده خونه، نکنه بره مثلا با رئیسش دعواش بشه. اینا نگرانی های طولانی مدته و هر روز هم تکرار میشه و شما نمیتونین اصلا باهاش کنار بیان. این نگرانی ها مربوط به انرژی طحال شما میشه. یعنی چی؟ یعنی طحال شما انرژی رطوبت خیلی زیادی رو داره به بدنتون میده. برای اینکه بتونین با اینا مقابله کنین، حالا باید چی کار کنین؟
قبل از اینکه بهتون بگم باید چی کار بکنین، اول ویدیو منو لایک کنین، برام کامنت بذارین و اگر هم تا حالا سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، چون که من در مورد احساسات خیلی با شما کار دارم و میخوام مطالب خیلی جالبی رو بهتون بگم که تا حالا نمیدونستین. ببینین همینجوری که میدونین سوجوک یه طب کلنگره. طب کلنگر یعنی چی؟ طب کلنگر یعنی که کل بدن رو میاد در نظر میگیره و میگه تمام اعضای بدن با هم در ارتباطن. یکی از دلایلی هم که میاد این نگرانی که یک حس هست رو ربط میده به معده یا طحال که دو تا ارگان مختلف بدن هستن، به خاطر اینه که میگه روح و جسم شما از هم جدا نیست. یعنی هر مشکلی توی روحیات شما پیش بیاد حتما ریشه در جسمتون داره. مثلا شما اگر خیلی نگران باشین بعد از این مدتی احساس سوزش توی معدتون میکنین. وقتی که نسبت به یه چیزی حس استرس دارین، گاهی اوقات بعضیا استرس که پیدا میکنن بیشتر دلشون میخواد یه چیزی بخورن و معدهشون در حقیقت داره آنزیم های زیادتر یا ترشح میکنه که باعث گرسنگیشون میشه. یا اینکه ممکنه اصلا بگن نه من الان استرس دارم هیچی نمیتونم بخورم. این حالت هم خیلی موارد دیده میشه. کلا اثر مستقیمی این استرس شما روی معدتون داره و اثر مستقیمی روی طحالتون خواهد داشت، چون که متوجه نمیشین اثراتش رو مشکل پیدا میکنه. حالا چیکار کنیم؟ اولین کار و بهترین کاری که میتونین انجام بدین اینه که تغییر جهت بدین. یعنی هر وقت که احساس کردین استرس داره اذیتتون میکنه، از یه جای خونه که نشستین بلند شین برین سمت دیگه خونه بشینین، یا اینکه جهتی که نشستین رو تغییر بدین. هر وقت احساس آرامش بیشتری کردین توی همون حالت بمونید. غیر از اینکه این کار رو انجام بدین، الان روی این عکسی که الان بهتون نشون میدم که عکس چاکراها هستش که روی دست مشخص شده، برای حالتی که بهتون گفتم حالت ینگ هستش، یعنی شما استرس های شدید کوتاه مدت دارین، توی پشت دستتون این قسمت های این نقطه هایی که به رنگ زرد هست و اونی که به رنگ سبز هست، هر دوشو به رنگ سبز کنین و هر وقت که مشکلتون برطرف شد اونو میتونین پاک کنین از روی دستتون. اما اگر دچار استرس های طولانی مدت، یعنی که استرس های همیشگی هستین، اون قسمتی که روی کف دستتون به رنگ سبز و به رنگ زرد هستش رو رنگش رو سبز کنین. اون نقطه ها رو رنگش رو سبز کنین و بذارین باشه برای مدتی، مثلا فرض کنین برای 2 روز یا 3 روز، تا اینکه این مشکل برطرف بشه و خودتون احساس آرامشی در این زمینه پیدا کنین. بیشتر نذارین باشه، همین حد کافیه. تا 2 روز یا 3 روز باشه دیگه کافیه. راه‌های دیگه‌ای هم هست. اینم من می‌خواستم خدمتتون بگم که گاهی اوقات شما ممکنه به درمانگرهای مراجعه بکنید که راه‌های دیگه بگن، یعنی از طریق مریدین‌ها بخوان این ماجرا رو برطرف کنن، یا اینکه از طریق خود انطباق معده یا اینکه انطباق طحال. این کارها رو هم میتونین انجام بدید، ولی طبق تجربه‌ای که من پیدا کردم کار کردن روی چاکراها خیلی سریع‌تر در این زمینه به شما جواب میده و میتونه لایه مربوط به احساسات شما کار بکنه. میتونین با سبز کردن انطباق معده هم این کار رو انجام بدید، ولی من اثرش رو بیشتر توی چاکرا دیدم، به خاطر همین بهتون توصیه میکنم که حتما روی چاکراتون کار بکنین. یعنی روی همین نقطه هایی که روی کف دست یا پشت دست قرار گرفته، اون تا نقطه زرد و سبزش رو رنگ سبز بزنین و برای استرس های کوتاه مدت، زمان خیلی کوتاهی تا برطرف شدن این استرس باشه، ولی برای استرس های بلند مدت زمانش رو یه مقداری طولانی تر بذارین، مثلا تا حد اکثر 3 روز. و نتیجهش رو حتما به من کامنت کنین و بنویسین تا اینکه من ببینم که برای شما چجوری اثر کرده. مطمئن باشین که اثر مثبتی داره. سعی کنین که استرس های خودتون رو آرامش ببخشین و باهاشون مقابله کنین و کنترلش بکنین، به خاطر اینکه همینطور که گفتم میتونه این استرس ها اثرات مخربی و روی معده یا طحال شما داشته باشه که بعدش میتونه دچار زخم معده بکنه شما رو، میتونه دچار ریفلاکس معده بکنه. بنابراین حتما به این مسئله توجه بکنین و سعی کنین این نگرانی ها رو از خودتون دور بکنین. اگر هم وسواسی دارین که ریشش در نگرانی هست، یعنی همش شما در حال نگرانی هستین که مبادا اون کاری که انجام دادین درست نباشه، یا اینکه نگران این هستین که
مبادا فرض کنید یه ظرفی رو شستین، ظرف کامل تمیز نشده باشه، یا اینکه نگران این هستین که اگر وارد یه جمعی بشین ممکنه که دیگران شما رو مسخره بکنن، دیگران شما رو قبول نکنن. اینها هم ریشه در این نگرانی شما داره و سعی کنید روی تحالتون کار بکنید. وسواس هایی که ریشه در نگرانی دارن اکثرا مشکلشون این رطوبت هست و شما باید روی تحال کار کنید، چون وسواس ها معمولا زمان طولانی با آدم باهاشون درگیر هست. به خاطر همین با حالت یین برطرف میشه، نه با حالت ین. خیلی ممنون از اینکه ویدیوی منو تا اینجا تماشا کردین. اگر نظری داشتین حتما توی کامنت ها برای من بنویسین و تا ویدیوی بعدی که در مورد یک احساس دیگه میخوام باهاتون صحبت کنم شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.